همیانان ارجمند گرامی، در این برنامه بارها خدمت شما عرض کردم تلاش و کوشش بر این است تا چهره های هنری رو تا اونجایی که در قدرت و توانمون هست عرض کنم که هم بیشتر معرفی کنیم و هم نگذاریم که غبار فراموشی روی این چهره ها بنشینه. خب ما از بزرگان و تاثیرگذاران صحبت میکنیم. میدونید در مورد به خصوص این ترانه خوانی یا تصنیف خوانی یا علل اصول موسیقی ما به چندین رشته تقسیم میشه. یکی موسیقی کلاسیک یا موسیقی سنتی خود ما هست که خب هنرمندان قدری داریم و بسیاری از اونها بعد از زحمات فراوان، همیاران ارجمند گرامی، بعد از اون که واقعا دیگه روزگار به گونه ای بود که حال می توانستن از زحمات خودشون نتایجش رو ببینن و یک زندگی آرامی داشته باشن، متاسفانه با تلاطم برخورد کردن و اجازه فعالیت به اونها داده نشد. خیلی هاشون، خیلی از این شخصیت ها بارها خدمت شما عرض کردم در اوج شکوفایی بودن، در اوج آفرینش بودن که اینها رو خانه نشین کردن، نگذاشتن پرواز هنری کنن، بالاشون رو قطع کردن. یک گروهی در ایران هنرنمایی میکردن که مشهور بودن به هنرمندان مردمی و البته اصطلاحی که اون زمان به کار میبردن اصطلاح واقعا جامعی نبود، میگفتن خواننده های کوچه بازاری. اصلا ابدا این واژه برازنده اون هنرمندان نبود. اینا هنرمندان مردمی بودن که بیشتر عرض کنم که بین توده مردم بودن و اون غالبی که به هر حال رسانه‌ای مثل رادیو در نظر داشت خارج از اون قالب فعالیت میکردن و بسیار هم مورد توجه عرض کنم که هموطنان ارجمند ما و هنردوستان بودن. میتونیم فراوان در این زمینه صحبت بکنیم، به مراکزی که این هنرمندان در اونجا برنامه اجرا میکردن بپردازیم. به هر حال این یک مطلبی است که شاید چندین برنامه رو میطلبه که آدم مستند صحبت کنه بر اساس واقعیت ها. شخصیتی که امروز از او صحبت میکنیم، هفته پیشم همیاران ارجمند برنامه از او برای شما پخش کردیم، برای اینکه چندین سال پیش، یکی دو سال پیش بود دیگه، وقتی احساس کردم که این هنرمند کسالت داره، به هر حال رفتیم منزلشون، به اتفاق همکار بسیار عزیزم آقای فریدون میرفخرایی هم دیداری کردیم، از خودش، خانوادش و هم یک گفتگوی خودمانی انجام دادیم. همون چهارشنبه که این برنامه پخش شد، روز بله دیگه شب شنبه روز یک شنبه بود که عرض کنم که این خبر رو دریافت کردم که متاسفانه آقای علی نظری از بین ما رفتن. علی نظری هنرمند بسیار بسیار میشه گفت مهربان، صمیمی و مردمی بود، بسیار باشوق بود، دستی در شعر داشت، خودش ترانه میسرود، آهنگ میساخت و صدای خوشی هم داشت و بسیار هم در ایران مشهور و محبوب طبقات مختلف بود. ولی در غربت هموطنان ارجمند میدونید دیگه فضا به گونه‌ای هست که اون در سرزمین آمریکا، خب بسیاری از این هنرمندان ارجمند و شریف ما در همین آمریکا ماندگار شدن و خب فعالیت‌ها دیگه مثل ایران نبود. واقعیت با توجه به اینکه در ایران هم موسیقی حرام اعلام کرده بود نظام مذهبی، خیلی اینا در خارج تحت فشار بودن، برعکس اون که بعضی ها در ایران بر تبل تطبیقات میکوبند که بله اینا در خارج دارن خوش میگذرانن زندگی هاشون اینجوری عرشب تومه. اصلا چنین چیزی نید، اینا دروغ های بزرگی است که یک نظام برای توجیه سیاست های غیر مردمی خودشمون متوسل میشه. به هر حال با علی نظری، این هنرمند بسیار ارجمند و گرامی، که روان شاد باشه، در اینجا من به خانواده محترمشون تسلیت میگم، به بانوی ارجمند، به دختر گرامشون، میدونم با بانوی نظری صحبت کردم، خیلی ناراحت بود، حقم داره، میگه همه چیز من بود، شریک زندگی من بود، دوست من بود. راستم میگه 50 سال با هم زندگی مشترک داشتن، برای او از همه دشوارتره. به هر حال برای جامعه هنری، برای همه هنردوستان، اون کسانی که واقعا علی نظری رو میشناختن، میدونستن که چه خصوصیات برجسته انسانی این هنرمند داره، در گذشت او رو نبود او رو تسلیت عرض میکنم.
اجازه بدید همیانان ارجمند کلام رو کوتاه کنم. ما وقتی رفتیم خب خانه آنچنانی نبود دیگه، هنرمند مردمی، خونه آپارتمان خیلی کوچولو، ولی به قول منشور میگن این صفای خانهش بود. در خانه ما رونق اگر نیست، بله در خانه ما رونق اگر نیست، صفا هست. آنجا که صفا هست در آن نور خدا هست. قسمت کوتاهی با هم مشاهده میکنیم که از خونش گرفتیم عکساش و یادگاریایی که به در دیوار بود، و بعد یه قسمتی هم گفتگو با او شده، اون شما ندیدید، اون را مجددا برای شما پخش خواهیم کرد با کارگردان خوب برنامه، با کارگردان خوش‌ذوق امیر شهرتی عزیز در خدمتتون هستیم. امیر جان برویم گوشه ای از منظر رو نشون بدیم که ما رفتیم خدمت استاد علی نظری روان شاه. بله این تصاویر که می‌بینید عکس‌ها یادگاری دوران کودکی نوجوانی. آها این خودش صحبت می‌کنه الان، آقای شارت نیست، خود آقای نظری، اینم بنده هم. بله نگاه می‌کنید چقدر کتاب داره و چقدر اهل مطالعه بود آقای نظری. بله شخصیت دوست داشتنی. بله آقای نظری راجع به این کتاب خونتون هم توضیح بدین، چه کتاب های نفیسی من میبینم. خب شخصیت مثل آقای علی نظری اهل مطالعه هم هست، آقای واقعا این کتاب ها رو که بنده نگاه میکردم رو از زبان خودشون بشنوید، توضیح بتونه کتاب خونتون بدین. حضورتون نصیبت که این کتاب ها رو یک بار خوندم، همه رو خوندم. اونایی که هم چیز کردم علامت گذاشتم دوباره خوندم، دوباره خوانی کردم و متاسفانه یادم میره دیگه، مثلا اون شیش جلد و اون بله همه کتاب های نفیس، همه در تمام زمین ها، هم تاریخی هم کتاب های ادبی میبینیم. بله. واقعا همه شخص من نگاه میکنم. بله. دیوان تمام شعرها اینجا هست. بله. و کتاب های بله راجب این عکس ها میادم دیگه صحبت بگو که من با صدای این که اینشون خانم من هستن، اینشون دختر من، اینم خودم این که این دختر من، خانم و خودم و اینم پسر برادر دومادمونه. این وسط هم هست خودت؟ بله بله. این جالبه، این یکی عکس من چند سالگی تاریخ داره؟ یک سال بود فکر میکنم، یا بیست یک آران جوانی. اینه ما ایسه کچی که دخترش ها؟ بله کاملیا، همین خانم کاملیا بالا، خانم من هستن. آها اونجا جوان آخه ایشون که ایشون رو سلامت بشی. و بله اینم کتاب خونه ایشون. مشاهده کردید به هر حال خواستیم منزلشون رو که خیلی با صفا بود، گفتم آپارتمان کوچکی بود در اونجا زندگی میکرد، و در برنامه‌اش هم هفته پیش شنودید که به هر حال یک درد دلی هم کرد که این رسم روزگار دیگه، وقتی هنرمند در اوج همه تلاش میکنن که خودشون به اون نزدیک کنن، حتی میرن عرض کنم که مصاحبه میکنن وقتی در اوج شهرته. به هر حال علی نظری محبوب بود و اون گلش هم از کسانی بود که روز روزگاری همه دور و بر او بودن، و بعد وقتی آدم به یک سنی میرسه که دیگه کمکار میشه، بیمار میشه، کمتر از روز سراغ میگرفتن. علی نظری
دیگه همیانان ارجمند زیاد نمیتونست واقعا صحبت بکنه. یه حالتی داشت، خودش هم گفته اولا که بیماری داشت و فشار به قلبش میومد، یکی دو بارم در همون مصاحبه مشاهده کردی دست رو قلبش گذاشت. به هر حال وقتی او رو به بیمارستان میبرن دیگه یک هفته بیشتر دوام نمیاره. اجازه بدید که دنبال کنیم گفتگوی خودمونی رو با آقای علی نظری، قسمت آشخاش بگم آشارتی. بله دری، حالا اون اشعاری که جدیدن نوشتید من دیدم، یه شعری که خوندید فوق العاده بود. داشتم راجع به چیز آقایونی که کجاست؟ بله نگاه کنیم ببینیم خاطرات شما برای ما جالبه. این بوده این شعری که ای شیخ دلت زکینه لبریز شده، با یاد تو زندگی غم‌انگیز شده، هر روز ز کشته پشته ها میسازی، هر روز کشته پشته ها میسازی، انگار زمان زمان چنگیز شده. هر لاله ز خاک خاوران میروید، تفسیر به خون کشیدگان میگوید، در حیرتم انقلاب خونین تا کی، در حیرتم انقلاب خونین تا کی، در جاری خود بقای خود میجوید، در جاری خون بقای خود میجوید. بله بله خیلی قشنگ، خیلی گفتم دیگه وصف روزگار ما، شما با این استعداد، با اون ذوقی که دارید، با اون احساسی که دارید، آقای نظری چقدر زیبا نگاه میکنید به حوادثی که به هر حال داری میگذره و سرنوشتی که متاسفانه خیلی هم سرنوشت شومیه نصیب مردم ما فعلا شده، تا ببینیم خداوند با همت خود مردم چگونه این سرنوشت رو رقم خواهند زد. آقای فریدون خان شما اینقدر قشنگ صحبت میکنی آدم گیج میشه. خدا شده ببینید این دوست ما چطور وایزاده. آقای نظری یکی از خاطراتون میخوام اولا از شما بپرسم، برای ما بازگو کنید. اولین چیزی که زمزمه کردید خلوت خودتون، نه اینکه بیایید مثلا برای جمعی بخونید، واقعا از کدوم خواننده بود؟ از شعرهای خودتون بود؟ اولین زمزمه ای که کردین اون احساستون رو برای خودتون میخوام ببینم که به خاطر دارید. ولی من همطور که عرض کردم خدمتون، از استاد قاسم جبیلی زیاد میخوندم اون موقع. کدوم یکی از کاراشون مثلا؟ بیشتر مثلا در شبی مهتاب، بنگر، امواج کارون را. بله بله. خب آقای نظری ما میدونیم که از خود جنوب که شما خب اونجا متولد شدید و از اونجا بعد آمدین تهران، ما هنرمندانی هم داشتیم که در روزگار خودشون بین مردم محبوبیتی داشتن. خب این اولین به اصطلاح خواننده‌ای بود که رو شما تأثیر گذاشت، آقای قاسم جبلی. ولی وقتی آمدید خودتون کار حرفه‌ای رو شروع کردید، اون کاری که خودتون نوشتید و کاری که آهنگش هم خودتون نوشتین، اشعارش هم خودتون سرودید، کدومش برای خودتو بیشتر عرض کنم که تأثیر گذاره؟ در آمریکا البته چه این آهنگایی که ساختم و اشعاری که گفته بودم خوندم، یکیش برای همسرم گفته بودم، خانم الان نمیدونم چی گفتم. اسم ترانه که برای همسرتون سرودید یادتون نمیاد؟ یعنی در آمریکا گفتین که یه آهنگی ساختید و شعرش هم گفتید و تقدیم کردید به همسر نازنینتون. خوندم اصلا، نوار کردم اینجا، منتها هنوز چیز نشده، پخش شده، به بازار هم اومده. بله اسمش یادم نمیاد. حالا فکر میکنیم یادم اومد پخش میکنیم. بس این رو تقدیم کردید به همسر خودتون. آقای علی نظری چند ساله با خانم زندگی میکنیم؟ 50 ساله. 50 ساله با هم دیگه زندگی میکنیم. بله. امیدوارم که واقعا همواره شما با عشق زندگی کنید و هم برای شما هم برای
همسر ارجمند گرامی شما آرزوی سلامتی طول عمر دارم. چه عاشقانه در کنار هم 50 سال با هم زندگی کردید. این باید قابل توجه این دوستان عزیز ما باشه. به هر جوانترا بدونم بله عشق واقعی یعنی اینها. ببینید یه هنرمندی که شاید هم بیشتر ساعاتش رو در خدمت مردم بوده دیگه تا در خدمت خانواده باشه. واقعی آقای نظر مثلا اون زمان که شما برنامه اجرا میکردید واقعا چند ساعت در خانه بودید و چند ساعت در کارهای هنری و در خدمت مردم من اینا رو مسافرت هایی که پیش میومد باید عرض کنم خدمتون که واقعا اینا باید بازگو بشه تا بدونم. متاسفانه یادم میره. اگه قبلا میگفتی شاید مثلا یه یادداشتی یه چیزی ولی اسامی اینا میفرمایید همه یادم میره. واقعا نه منظور این که اشاره فرمودید 50 سال ازدواج کردید زندگی مشترک رو کماکان دارید با عشق ادامه میدید. این باید یه سرمشقی باشه واسه این دوستان جوان ما که بدونن آقا این هنرمندای عزیز ما اینایی که نامشون جاودانه میشه و میمونه این بزرگان ما در زندگی خصوصیشون هم از کنم تا این اندازه با عشق زندگی کردند و زیستن. هرگز عشق از محیط خانواده اینا حذف نشده. من بیشتر هدفم این بود که خداوند طول عمر بده به شما و بانوی ارجمند. تشکر. همسر گرامیتون چیه؟ کوچیکشو بگیم. اسم کوچیکش همون دخیه. عرض کردم خدمتون و این دخی خانم که یه قلبی داره خدا شاهده به جون کامیل واقعا بهت بگم به روح مادرم به جون کامیم یه قلبی داره مهربان خوشقلب یه چیز عجیب یه چیز عجیب که بابا تحمل کردن تحمل منو کردن امثال من خودتو بهتر میدونی واقعا مشکله بانو دخی خانم خیلی عرض کنم که آقای نظری خاطر رو چونم خواهد حقم دارم برای که بانوی فداکاری هستن. آقای نظری چند فرزند داریم؟ من یه دختر دارم. یه دختر و خداوند سلامتش بداره. اونم در آمریکا زندگی میکنه. بله بله بل. شوهر داره الان زندگی میکنه. بله خدا رو شکر انشاءالله که همیشه سعادتمند باشه. عرض کنم که آقای علی نظری میخوایم یه سیری بکنیم در اون روزها. یه سری بزنیم به لاله‌زار و اون تئاترهایی که معمولاً پر میشد از مردم شریف از مردم نجیب و زحمتکش که میومدن میشستن در اونجا و چه عاشقانه برنامه شما رو و همسال شما رو دنبال میکردن. من یادم نمیره یه خانمی بود که میگفت که من مادر تو هم. بهش گفتم که عزیز من خودم مادرمو تو خاک کردم. آخه تو نمیتونی مادر من باشی؟ میگفت که نه من دنبال علی میگردم. میگفتم با من علی نظری هستم ولی تو مادر من نیستی ولی که من خودم مادرمو خاک کردم. بله موقعی که گفتم خیز مادر که به پای تو گوهر میریزم گوهر آغشته به خوناب جگر میریزم. آخه کی بودی آخه کی بودی تو که نبودی اون موقع. روانشون شاد باشه که فرزند شایسته ای مثل شما رو تربیت کردن. خب از اون دوران آقای نظری شما که فعالیت میکردین در همون تئاتر و که در لاله‌زار بودین هر شب برنامه داشتید اون موقع؟ اون موقع که هر شب برنامه داشتیم. بله یادم نمیره که هر شب برنامه داشتیم. منطقه مثلا اگر یه کنسرت یه جایی داشتیم به اینا میگفتیم به صاحب تئاتر اینا میگفتیم که مثلا فلان روز داریم کنن که خدمت وظیفه هم کردیم؟ بله دو سال در اهواز بود. در اهواز بود چه خاطره از اون دوران خدمت داریم؟ اونجا هم برنامه اجرا میکردید برای باشگاه افسران میخوندم و یادم میاد که یه آهنگ فرانسوی بود نمیدونم چی که شعرشه دنیای غم در قلب
قلب من، در قلب من دنیای غم. یادم میاد این ملودی شعرش گفته بودم و در باشگاه افسر اجرا کردیم. بله. خب آقای نظری، چند سال متوالی در ایران برنامه اجرا میکردین؟ خاطرتون هست؟ یا اونم در ایران میگم، ما در ایران اون دوران آرامش، دورانی که واقعا در تئاترها، در کنسرتها، در رادیو، تلویزیون، همیشه شما هنرمندا در خدمت مردم بودید دیگه. به طور کلی چند سال شد؟ یعنی از زمانی که آمدید به تهران، از اهواز آمدید، از جنوب آمدید به تهران که کارتون رو به صورت حرفه‌ای آغاز کردید. حضورتون هست شود که این نکاتی که شما میفرمین باید قبلا به من بگوتی که من یاد داشت بکنم، چون من یادم میره. الان میفرمید که چه سالی بود، یادم نیست. نه من دوام میگم چند سال میشه همینجوری. آدم مثلا میگه 20 سال، 15 سال، 30 سال، 18 سال. 18 سال. خب جالبه دیگه، وقتی شما اشاره کردید 137 اثر به خاطر من مونده، چون شما الان اشاره کردید خودش این زمان بر زمان میبره. طبیعیست که خب تلاش و کوشش شخصی خود شما نشان دهنده این کارنامه درخشان هنری شماست دیگه. شما میگید درخشان. ساختن این مسائل اصلا خیلی ساده است، بقیده بنده البته نمیدونم. حالا آدم موقعی که اشعارشو مقایسه میکنه با مثلا بهار، بهار آخرین ترانه سرایی بود که شاعر واقعا ملک و شعرهای بهار منظور بهار عرض میکنم. بله، ملک شعرهای بهار و آهنگسازان جغله شون بخوری یا رو بچه ها یه جغله. حالا جغله کی هست؟ اون کوچیک هاشون همون استادانی بود که الان دیوانه میکنن آدمو. از ترانه سرایانی که در رادیو رادیوی تهران برنامه اجرا میکردن، مثل استاد معینی کرمانشاهی که خوشبختانه هنوز هم زنده است، خدا رو شکر که زنده است، لاقل این شاعر بزرگ، این مرد بزرگ، این اصلا زیباترین اشعار میگه خدا. یکی اونه، یکی بیژن ترقی بود، تورج نگهبان، تورج از اون اولیا بخوام بگیم. خب زندیاد رهی معیری بود، رهی معیری مثلا. استاد کی بود خدایی؟ اصلا میگم خیلی زیاد هم ترانه‌سرا اینجا بین خانم‌ها اشاره کنیم. هنوز خانم هما میرافشار عزیز ما همینجاست، گرش این خانم میرافشار واقعا محرکه. بله، یکی از اون شاعرهای توانا و از اون ترانه‌سراهای بازو. اینا کجا، ما کجا؟ اینا مثلا در کانادا هم خانم منیر طاها رو داریم که همون منیر طاهر که در رادیو چه شاعری که چند تا از کارهای زیباش بنان اجرا کرده. بله خانم منیر طاها. خب منیره طاها عرض کنم که خب خیلی هستم. مثلا خانم سیمین بهبانی هم در زمینه ترانه کار کردن. خانم سیمین بهبانی که شاعره هستن، یکی از زمینه ترانه هم کار کردن. بله، ترانه سرایی هم کردن. اصلا معرکه است خانم سیمین بهبانی، مخصوصا این اشعاری که اخیراً گفتن. بله. دیوانه میکنه اصلا. بله. یه کتاب ازش دارم من. بله. یه کتاب دارم. ایشون هم شاعر فوق العاده توانایی است که خب همون آقای داروش هم یکی از شعراش خونده دیگه، دوباره میسازمت وطن. اون یکی از ترانه هایست، دوباره میسازمت وطن. بله. اگرچه با خشت جان خیش. بله. چقدر زیبا. چقدر.
و با صدای گرم داریوش که دیگه فوق‌العاده این اجرا کرده. خب فوق‌العاده هست. بله. به هر حال آقای نظری در همین آمریکا هم خب هنرمندان ما که آمدن، مثلا زنده یاد نادر نادرپور هم شاعر توانا، یکی از شعرهای همون دو تا از کتاباش داره. بله بله. مجموعش اینجا چاپ شده. دو جلد فوق‌العاده بود و یکی از شعرهای اون هم باز داریوش خونده دیگه، همون کهندیارا باشه. اون کهندیارا دیار یارا. به به به. خب با آقای نظری صحبت میکنیم. میخوام آقای نظری یکی از کاراتون همینجوری زمزمه کنیم ما بشنویم، یکی از آهنگا رو. نمیخواد زیادم همینجوری با صدای جدید میگه هر چیزی خودتون دوست دارید. قربونت برم، ما خوشحال میشیم. تمنا میکنم هر کدوم رو شما دوست میدارید ما هم خوشحال میشیم که بشنویم. اینکه شما کماکان فعال هستید و ما امروز شانس یارمون شد آمدیم منزل جناب عالی در خدمتتون هستیم. تمنا میکنم. میگی که آدم فتنه انگیز هیتلر باشه یا چنگیز، از قوم باشه یا کاشون، لعنت به هر دوتاشون. همه کاران قاطی پاتی، مسجدی ها توی مجلس، وکلا های صلواتی. یادم میره. خیلی زیبا. حالا از این بله از این سرودهای جدید تون رو بخونید برای ما. همین دارم نگاه میکنم خیلی قشنگی. عنوانش چیه؟ این نمیدونم عنوانش چی بذارم، ولی چو بیگانه ای از کنارم گذشتی، مرا دیدی اما نگاهم نکردی، چو آینه درهم شکستم خدا را، تو گوشی به فریادم نکردی. به من گفته بودی از این عشق بگذر، تو دین دیگر داری، من دین دیگر. به من گفته بودی ولی نازنینم دل عاشق من نمی کرد. من از نوجوانی که دل بر تو بستم، هنوزم تو را دوست دارم، تو را میپرستم. از آن دم که نوشیدم از باده عشق و زیبا پرستی، از آن می خرابم، از آن باده مستم. و این تازه ترین آقای نظری، این تازه ترین سرود است. اما اینا رو انشالله آهنگم روشون خواهید گذاشت یا همینجوری دارید یادداشت میکنید؟ بله یادداشت کردم. بیشتر اینا رو بله متاسفانه درست این ایران خوندم. افتاد اگر با خاک دیدی، نمیدونم با آقا همون نه الان اشعار همین شعرش یه چند دفعه دیگه یه چند دکلمه بعد نوشته. این زمانیش که با تو برنامه آقای چیز در اینجا یا در ایران؟ نه در ایران، در ایران همون که شما هم بودیم. آه بله بله یادمه، یاد اونو داریم. آره اون دکلمه کردی در همون بزمی که با هم نشسته بودیم. بله بله بل. افتاد اگر به خاک دیدی از شاخ جدا شقایقی را، یا در دل موج سهمناکی توفان به شکست قایقی را، ای عشق مرا نکرده باور، آن لحظه مرا به خاطر آورد. گر صبح بهار جای شبنم بر گونه گل تگرگ دیدی، یا صیدی به خون کشیده ای را افتاده به دام مرگ دیدی، ای عشق مرا نکرده باور، اون لحظه مرا به خاطر آورد. چون من به نگاه دلفریبی گر
عاشق و بیقرار گشتی یا پیر شدی چو من دریغا از آینه شرمسار گشتی ای عشق مرا نکرده باور آن لحظه مرا به خاطر آور گفتی که همیشه یاد من باش من یاد تو بودم همیشه من هر غزل و ترانم را بهر تو سرودم همیشه هر صبح پس از نیایش صبح هر صبح پس از نیایش حق من از ته دل صدات کردم در قصر برور کهکشان ها فریاد زنان صدات کردم ای عشق مرا نکرد باور یک لحظه مرا به خاطر بهم یکی از کارهای زیباست یادم در اون برنامه همون رو دکلمه کردید و بعد کار رو شروع کردید و فوق‌العاده بود عرض کنم که دوستان عزیز ما قبل از اینکه با آقای نظری بگیم همینجوری بدون اینکه واقعا قبلا صحبتی کنیم آمدیم عرض کردم که منزلیشون و داریم گپ خودمونی میزنیم اشکالی نداره باید همینجوری باشه یک برنامه به اصطلاح آزاد و زنده اصلا آقای نظری فوق العاده از صحبت کردن شما اشارات شما و این نکته سنجی های شما و اشعاری که شما نوشتید و بر ما خوندید من میخوام برای اینکه ببینیم که حالا واقعا اون روزها چگونه سفری میشود یکی از همون کارهای گذشته تو من بر ما اینجا بخونید همینجوری هر کدومی که به خاطرتون مونده یکی از کارهایی که خودتون هم میپسند همینجوری یه مقدارشو بخونید حضورت نشود که من مادر و سوگن و سنگ صبور رو خیلی دوست می‌دارم این سه تا آهنگ واقعا هر سه زیباست اونی که با استاد سلمکی یعنی همت ایشون بود البته هم بر مزار مادر که عرض کردم خدمتتون قبلا بله خیز مادر که به پاهای تو گوهر میریزم گوهر آغشته به خوناب جگر میریزم خفتی در دل خاک و ز دلم بی خبری کرشب از خاک مزار تو به سهر میریزم دلم خون شد ز تنهایی ندارد دل شکیبایی فراغت میکشد مادر مرا از درد تنهایی به جان آتش برافروزم چو شمعی تا سحر سوزم به راحت چشم تر دوزم ولی دانم نمی آیی ولی دانم نمی آیی باقلاده بودم واقعا دست شما در نکنه خداوند به شما سلامتی بده و عمر طولانی فوق‌العاده بود عرض کنم که دوستان ارجمند و گرامی اینه یک هنرمند واقعا مردمی بی جهت نبوده که آقای نظری واقعا شاید بعضی ها اینو عرض کنم به حساب این میگذاشتن که آقا اگر به اینا بگیم خواننده مردمی به تریش قباشون برمیخوره در حالی که واقعا آدم از بین مردم که بلند میشه متعلق به مردم دیگه ببینید من متعلق به مردم هستم مردم من ساختن که من شدم علی نظری توجه فرمودین آخه اگه مردم نبودن ما چه کاره بودیم
همین مردم بودن که ماها رو اصلا باور کن رو دستشون بلند میکردم تئاتر. خدا شاهده به جون کاملیم مردم رو دستشون بلند میکردن ماها رو. خب بگذاریم آدمایی هم بودن که بله میفهمم، چون من اینو عرض کردم خدمت بینندگان عزیز، برای اینکه من یادمه اون موقع بعضی ها ایراد میگرفتن که آقا چرا مثلا میگم این هنرمندا میان در این برنامه ها، الان نمونه هاشو میشنویم. آخه نگاه نمی کنن که همه جای دنیا الان در همین کشور اتریش میدونید که در خود روسیه اپراهای عظیم بر صحنه میره، ولی کماکان کارهای مردمی هم داره اجرا میشه. من میشه منکرش شد؟ اینا بخشی از کارهای فرهنگی است که باید انجام بگیره. اما تو مملکت ما اون موقع الان هم دوستان دیدن در کتاباشون فقط به اون مواردی اشاره میکنن که خودشون هم فکرای خودشون انجام دادن. این واقعیت شما دارید میگید، اینقدر قشنگ دارید بیان میکنید که آخه چی میخوان این مردم به جز احساس علی نظری و امثال ماها چی میخوان؟ هیچی، خدا شاهده نمیخوان، چیزی نمیخوان. ببینید اگر اون شاعر و اون آهنگساز و اون خواننده برنامه اجرا میکنن و مردم نخوانش، صداش خوششون نمیاد دیگه. پس این مردم هستن که ماها رو نه تنها بندری که عرض میکنم خدمتون، خیلی یاد خیلی بزرگتر از ماها رو به عرش میرسونن. کاملا در تمام فعالیت ها واقعا، اگر در اونجایی که آدم رو در روش مردمه، به خاطر مردمه، اگر واقعا بتونه همون لقب مردمی رو بر خودش کسب کنه، به نظر من کار بسیار مهمی انجام داده. این باید یه نوع افتخار باشه که مثلا بگین آقای نظری خواننده مردمیه، یا خانم فلان، من یادم خدا رو همش کنه سوسنم، خواننده مردمی بهش میگفتن، خواننده خاکی مردمی. اون وقت تصور بکنید چند تا شعر را باست سوسن هم ساخته بودم، نفسم در نمیاد. آره اب نداره، این خیلی سخته. آقای نظری واقعا با اینکه مثلا من میدونم یه مقدار کسالت دارن، ولی با علو طبعشون با اون بزرگواری شما رو پذیرفتن که در خدمتشون باشیم. و خب یادآوری حتی اون روزها هم من میدونم گاهی با اشکالاتی آدم مواجه میشه. آدمی مثل آقای نظری، هنرمندی مثل آقای علی نظری با این احساسی که داره، خب با همه اینها از نزدیک هش و نش داشته. الان خودشون اشاره کردن مثلا برای یک خواننده مثل خانم سوسن، خواننده خاکی و مردمی، چندین اثر نوشتن دادن. وقتی اسمش میاد خب طبیعی است که آدمی کمی دگرگون میشه. میفرمودین کلا من برای اونایی که فوت کردن خب میدونی که ناراحت میشن. چرا؟ چرا؟ برای اینکه دیگه نیستن به قول یارو، نیستن که لاغل درون خودشونو از یه انجرشون بدن بیرون، نیستن. سوسن هایده است، مستیه که اینجا فوت کردن جفتشون، بعدش هم الهه در ایران، بله خانم الهه دارم اصلا یک شعرهایی برای اینا گفتم که البته من میگم خانمم میگه که بابا اینقدر خودت بالا نبر بیخود. من میگم که بابا این درون آدمو آخه کی نگاه کرده؟ هیچ که هیچ کدوم از این خواننده ها از این فریاد میکنن تصور کنید که نگاش میکنه اصلا مردم، نه نه، صدا رو گوش میکنن. بله. اون آنی که در هر صدایی هست که مردم رو واقعا جلب میکنه، میگن آقا فلان خواننده آنی در صداشه. من یا اصطلاحی که خیلی از اساتید اون موقع به کار میبردن. آقای نظری شما در آمریکا من یادمه که چندین آلبوم دادی، اون موقع کاست بود البته، حالا نمیدونم حتما سی دی هم شده. حتی یه آلبومی از شما من دیدم که چند ترانه‌اش خانم سوسن خونده بود، چند ترانه خود شما شخصا. بله بله،
سه تا از ترانه ها رو من خونده بودم، سه تا هم با خانم سوزن خونده بودم. بله، ایشون لطف کردن البته. و همیشه هم زنده یاد از شما با یک احترام خاص نام ببردن. یادم یکی از این ترانه های زیبای آقای نظری که البته بعدن خواننده دیگری هم که هم خانم الهه باشه اون رو به گونه دیگری خونده بود. شما به عنوان چشمابی اون رو خوندید، الهه همون رو خونده و ساقی. بله بله. حضورتون عرض شود که الهه بسیار زیباتر از من بود. عقیده من بود البته. اون آهنگش که ترکی بود، یکی از دوستان گفت مال منه. گفتیم باش. همون زمان گفتیم باش. در صورتی که یه خانم دکتری بود که اینا رو آورده بود از ترکیه آورده بود اینجا و این آقای اسمش چی بود؟ آقای چی بود؟ خواننده ای که ترکی بود در ترکیه. حالا من هم واقعا اسمای اینا رو زیاد به خاطر ندارم، ولی میخوام ببینم که همین کار شعر شما خودتون گذاشتید روش دیگه. چشمابی شعر بله بله خودم گذاشتم و خودم هم خوندم. بله چشمابی بله خیلی کار قشنگی بود. چگونه بود؟ آبی آبی چشم آبی با اون رنگ مهتابی دلم بردی آسون. نمیدونم چی خیلی زیاد. نه من میگم این آلبوم موجود، خیلی از دوستان عرض کنم که در خانه دارن میذارن تو دستگاه میشنون. خیلی از دوستان عزیز و گرامی بنده عزیزانمون در اتومبیل خودشون وقتی میشینن سفر میخوان برن، خب آلبوم های از آقای نظری دارن، خانم سوسن دارن، اینا رو میشنون اقلا بدونن وقتی دارن گوش میکنن این کار چطور به وجود. الان آقای علی نظری اشاره کرد این آبی آبی چشم آبی، خب آهنگ ترکی بوده دیگه، ایشون آهنگ گرفته روش کلام فارسی نهاده، ولی بعضی ها مدعی میشن که آه من آهنگ ساختم. آقا نشون میده آهنگ ترکیه. بله بله واقعا نشون میده. بله این عقیده بنده است. نشون میده هر ملودی مال یک کشوره. یعنی خاص یک کشوره. درسته من نمیتونم بر فرض آهنگی مثل چیز بسازم از هم مثل آقای تجویدی بله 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 و استاد تجویدی که پیانو میزد خدا رحمتش کنه. بله توانایی بودن. آقای نظری حالا برگردیم به زندگی خصوصی. واقعا شما این همه شعرهای عاشقانه گفتید ریشه‌اش در چی میبینید؟ من میدونم که شما بسیار با احساس هستید، ولی آیا همون ببخشید این عشق رو چگونه دیدید؟ آخه بعضی از دوستان ما اشاره میکنن یا بزرگان ما، مثلا حافظ میگوید که از صدای سخن عشق ندیدم خوشتر یادگاری که در این گنبد دوار بماند. یا همین آقای ابتهاج شعری داره میگه ای عشق همه بهانه از توست، من خاموشم این ترانه از توست. خب ببینم که شما عشق رو چگونه تعبیر و تفسیر میکنید. عشق رو شما تصور کردید اون شعری که من گفتم این شعر بله چی بود؟ ای عشقی الان که اجرا کردید. نه والله یادم نیست الان. چرا همین که تو اون برنامه هم خوند ای عشق مرا نکرده باور، همونی میخوای منظورتون رو؟ نه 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 یکی دیگه بود. خب. اصلا چی میخواستم بگم؟ راجب عشق میخواستم ببینم که اشعار عاشقانه سرودید. راجب عشق بله همون نپرسی بهتره. خب خیلی از کنم آقای نظری واقعا شما در همون دورانی که کار هنری میکردید، خب میدونم آدم هر هنرمندی با احساسی به طبیعت خیلی علاقه داره، خیلی دوست داره با طبیعت خودش همراه کنه، بعضی وقتا هم تحت تاثیر طبیعت اشعاری میگه یا ملودیایی میسازه. شما بین این همه گل‌ها گل مورد علاقه شما در همون دوران کدام یکی از این گل‌ها بوده؟ این که دیگه اشکال نداره. نمیشه گفت که کدام گل بوده. من همه گل‌ها رو دوست دارم. منتها بله خب جلوه‌ای که اون گل‌های خوشبو دارن چیز دیگه‌ن. ولی هر